درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 4 آذر برابر با 24 نوامبر 2024 هست و این 38مین گزارش اپوزیتیه که من تقدیمتون میکنم. یه 4-5 روزی نبودم و حالا خبرهای اون 5-6 روز گذشته رو یه جا با هم تقدیمتون میکنم. خب مهمترین خبر که به نظر من مهمترین خبر این خبر موشکی بود که یا اون فرستنده‌ای بود که ایلان ماسک فرستاد. منظورم من فرستنده اون ماهواره بر، حالا یا اون موشکی که حالا اون سفینه فضایی رو میبره به خارج از جو و در مدار قرار میده. خیلی به نظرم موفقیت بزرگی بود برای بشریت، شاید بگم. این خب توجه محافل مختلف هم به خودش جلب کرد که میبینین اون دو طرف. من خیلی فیلمای زیادی از این پرتاب موفقیت آمیز این موشک پخش شد. من فقط برای اینکه سایز این موشک رو ببینین که چقدر اندازه این موشک رو ببینین، یه چند تا تصویر آماده کردم براتون که اونها رو با هم ببینیم که جالبه. مثلا شما ببینید که تفاوت اندازه این موشک Starship 6 Here we go. جالبه که فقط تفاوت اندازه اینها رو ببینین و به نظر من چیز جالبی بود. این یعنی از موشک‌های قبلی که ناسا هم میفرستاد خیلی خیلی بزرگتر بود. این موشک هم بلندتر بود، هم قدرتش بیشتر بود از اون موشکی که ماهواره به کره ماه برد. ماهواره که انسان رو به کره ماه برد، 2 برابر اون قدرت داشت این موشک و این برای همین میگم این موفقیتی برای بشریت بود. سپاسگزارم از دوستانی که رضا جان سپاسگزارم ازت. و خلاصه اینو خواستم فقط تصاویرشو براتون بذارم که ببینید. این خیلی عکسای زیبایی هم گرفتن، منم یه منتخبی از این عکس‌ها براتون گذاشتم که ببینید. به نظر من یه اتفاق خیلی مهمی بود که افتاد در دنیا و این هم حالا الان یه عکسی پیدا داشتم، الان پیداش نمی‌کنم. یه عکسی بود از مقایسه سایز این موشک و اون موشک‌های قبلی که حالا اونو نشد دیگه. به هر حال یه نفری که میخوای با یه دست 5 تا هندونه برداری اینجوری میشه. خلاصه اون عکس رو پیدا نکردم. یه عکسی که گذاشتم بغل حتی اون موشک خیلی بزرگی که اون مثلا سفینه دیسکاوری اینا رو با خودش میبرد بالا. این موشک تقریبا 2 برابر اون بلندی داره و عرضم به خدمتتون که سپاسگزارم رضا جان. من نمیتونم بخونم از این فاصله مسیجی که نوشتی و امیدوارم چیز مهمی نباشه. یعنی امیدوارم که نکته‌ای نباشه که من لازم باشه تو برنامه بگم. اینم بعد یه راهی من پیدا کنم که بتونم در برنامه زنده با شما ارتباط داشته باشم. شما چیزی می‌نویسی من بتونم منعکس کنم توی برنامه. فعلا امکانات محدوده، نمیشه. عرضم خدمتتون. خب خبر بعدی بریم به سرعت، چون خبر خیلی زیاده برای امروز. میخوام هر چه زودتر این اخبار رو بگیم با هم براتون بگم. خبر بعدی میرم اول سراغ ایران و بعدم اخبار آمریکا. اخبار ایران به نظر من مهمترین خبری که همه ما تک تک کسانی که خودشون ایرانی میدونن و براشون مهم آینده ایران، کسانی که اخبار ایران دنبال میکنن و آینده ایران براشون مهمه، این خبر به نظر من مهمترین خبر ایران هست. بچه‌های اکباتان جانشون در خطر اعدام هست. باید یه کاری بکنیم، باید سر و صدا بکنیم. کاری که دست ما برمیاد همین سر و صدا کردنه. باید افکار عمومی رو حساس کنیم به این موضوع. یادتون باشه زمانی که در بحبوحه جنبش 401 بود، اول این بچه‌ها خیلی از خود گذشتگی کردن با حضورشون، یعنی جنبش واقعا زنده نگه داشتن تو همون محله اکباتان و از
لج اون قضیه است که الان جمهوری اسلامی اومده و جان این بچه‌ها رو میخواد بگیره ازشون. و به هر حال این بچه‌ها فداکاری کردن و الان مستحقین و اون موقع جرئت نمی‌کردن که این حکما رو بدن. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ما حضور داشتیم. به خاطر اینکه هشتگ مهسا امینی یه دفعه مثلا هفته ها میلیون ها توییت میشد به اون هشتگ مهسا امینی و این بود که و تظاهرات مختلفی که جای مختلف دنیا برگزار میشد 10,000 نفر به بالا هموطنان حضور داشتن. حضور ما یعنی همین، یعنی ما باید باشیم در صحنه و جمهوری اسلامی هم جرئت نمی‌کرد همچین کارایی بکنه اون موقع. یعنی توی زندان‌ها جرئت نمی‌کرد حکم اعدام بده تا بعد که یواش یواش تونستن مسلط شن. به نظر من به کمک اپوزیسیون صادراتی تونستن مسلط شن به افکار عمومی، بعد شروع کردن به کشتار قتل عام در داخل. الان هم این بچه‌هایی که جانشون در خطر رو ما میتونیم جونشون نجات بدیم با حضورمون، با حساس تر کردن افکار عمومی. باید یه طوفان توییتری را بیفته برای این بچه‌های یک باتان تا بتونیم از خطر مرگ نجاتشون بدیم. بچه‌ها ارزشمندن، اینا سرمایه‌های ایران هستن. ارزش این جانها از تمام اون معادن و منابع طبیعی بیشتره، واقعا بیشتره. ما صاحب اون یعنی این بچه‌ها هممون صاحب اون منابع هستیم و الان جا داره که واقعا برسیم به داد این بچه‌ها. من یه تصویر دیگه آماده کردم. گرافیتی های زیادی هم این طرف اون طرف منتشر شده. باید بیشتر از اینا حساس بشیم روی این مسئله و وادار کنیم جمهوری اسلامی تا عقب نشینی بکنه. این خیلی مسئله مهمی. خب بریم به سراغ اخبار دیگه ایران. تجمعات اعتراضات زیادی در جای مختلف ایران برگزار شد. شاید یکی از مهمترین هاست و قابل توجه ترین هاش تجمعی بود که روز 30 آبان 4 روز پیش جلوی مجلس شورای اسلامی برگزار شد و تجمع نسبتا بزرگی بود. مثلا حالا نوشته بودن در توضیح این ویدیو 7,000 نفر گفتن که شرکت داشتن در این تجمع. گفتن که 7,000 نفر در این تجمع شرکت داشتن و مهم بود دیگه. حالا جلوی مجلس به هر حال این یکی از تجمعات بود و تجمعات بازنشستگان، این تجمع بازنشستگان جلوی مجلس است. تجمعات بازنشستگان همچنان ادامه داشت تا همین امروز هم داشتیم. این مثلا تصاویر تجمع بازنشستگان در جلوی فکر کنم فرمانداری اهواز باشه. فکر کنم در این مربوط به شهر اهواز، حالا اینکه جلوی کجاست و مطمئن نیستم. و بعد همینطور در همون استان خوزستان روز قبلش در شهر شوش هست. این فیلم های تجمعات همون یک تجمع در شهر شوش هست، تجمع بازنشستگان هست. و تصویر بعدی هم که براتون میذارم تصویر تجمع بازنشستگان در کرمانشاه است. و همینطور ادامه میدیم. یعنی این اعتراضات اکثرا هم معیشتی است. ادامه پیدا کرد تا تجمع کارمندان ارکان ثالث نفت در گشتساران در منطقه جنوب ایران. صنایع نفتی هر از گاهی هر 2-3 روز یه بار یه همچین ویدیویی میاد بیرون که نشون میده که دارن کارگران اعتراض میکنن به اوضاع احوالشون. و همینطور کارکنان ایران خودروی کرمانشاه فکر کنم 2-3 روز پیش فیلم مشابهی هست از اعتراض کارمندان ایران خودرو در استان کرمانشاه. و تجمع بزرگ بعدی که خیلی چشمگیر بود تجمع مردم مالباختگان رضایت خودرو در قزوین بود. حالا اینجوری که میگن، البته از فیلم هم نشون میده که چند هزار نفری این تجمع. در توضیح فیلم نوشته شده 20,000 نفر تعداد مالباختگانی بودی که در این تجمع در قزوین شرکت داشتن. این فکر میکنم مال 2 روز پیشه و این به اعتراض به دزدی همین پولای مردم میخورن به اسم شرکت های لیسینگ به انواع اقسام مختلف و مردم هم مستعسل هستن دیگه. مردم فکر میکنن که شاید مثلا با سرمایه‌گذاری توی این کار مثلا بتونن سرمایه‌شون حفظ بکنن، در صورتی که همه‌شون دزدن. فرقی نمیکنه. یه دزد
زیر نظر یه سری دزد دیگه، دزد گنده‌تر داره کار میکنه، سهم اونا رو میده و از جیب مردم دزدی میکنه. ریشه این مشکلات همون میدونیم کجاست. ریشه این مشکلات بیت ضحاک، ریشه این مشکلات خود جمهوری اسلامی. باید جمهوری اسلامی ریشه کم بشه تا این دزدی ها نشه. ببینید تمام این تجمع کنندگان رضایت خودرو، شاید خیلی هاشون، میتونم بگم نصفشون، اگه بری بهش میگی شما سیاسی هستی، میگن نه ما سیاسی نیستی. خب همین میشه. بگذاریم، من نمیخوام درس اخلاق بدم، بریم به سراغ اخبار. یه صحبتی هست از آقای پزشکیان، رئیس جمهور جمهوری اسلامی. این هم قابل توجه بود، اینو با هم گوش میدیم و بعد برمیگردیم برنامه رو ادامه میدیم. همش با ناترازی مواجهیم. ناترازی هایی که گاهی بعضی هاشون تو لب پرتگاهه. آینده ای که اگر نتونیم حل کنیم با گرفتاری های بزرگی مواجه خواهیم شد. بله، گرفتاری های بزرگ ورشکستگی بانک هاست که یه دفعه تمام سرمایه و پولی که شما تو بانک داری و میگن بانک الان پول نداره، ورشکست شده، حتی نمیتونی منتقل کنی به جای دیگه، نمیتونی کارت بکشی، میگن سیستممون خراب شده، نمیتونی بری از توش پول برداری. یعنی اون که اول از همه است. اول از همه میگن پول نداریم الان، نمیتونی، همین الان هم از یه مبلغی بیشتر شما نمیتونی بری پول نقد بگیری از حساب خودت، و بعد از یه مدت هم میرسه به اینکه نمیتونی منتقل کنی به حساب دیگه، و بعد هم تبدیل به این میشه که حتی کارت هم نمیتونی بکشی. یعنی در سرمایه‌تون میخورن دیگه، اینجوری بهتون میگم. یا اینکه انقدر ارزش این پول میاد پایین، یه دفعه مثلا دلار الان 70,000 تومان، یه دفعه دلار میشه 200,000 تومان. یعنی این بین 70 تا 200,000 تومان ممکنه مثلا ظرف چند هفته بشه به اونجا برسه، و اینجوری اینا در حقیقت اون ناترازی رو جبران میکنن، تراز میکنن. همیشه همینجوری بوده. اینی که دلار از، حالا من نمیخوام بگم 7 تومن سال 57 نمیگم، بیایم جلوتر، اصلا بیایم به همین دهه مثلا اواخر همین 90، 1390 دلار 1000 تومان بود. الان چقدر؟ 70,000 تومان. 70 برابر شده توی این 12 سال. و این هیچ جای دنیا همچین اتفاقی نیفتاده، هیچ جا. و این در حقیقت دزدی از سرمایه های شماست، مردم ایرانه. به غیر از اینکه منابع طبیعی تاراج میکنن، دزدی میکنن، فساد میکنن، همه کارا، یه دفعه اینجوری هم مستقیم از جیبتون دزدی میکنن. و بریم به سراغ خبر بعدی. و خبر بعدی راجع به واکنش در شورای حکام یه قطعنامه پریروز یا روز جمعه فکر میکنم بر علیه ایران صادر شد، بر علیه فعالیت‌های اتمی، و شروع کردن این به اصطلاح مسئولین برجسته جمهوری اسلامی شروع کردن به واکنش نشون دادن، از جمله سردار خلبان که رئیس مجلس هست و کاندیدای شکست خورده چند دوره انتخابات ریاست جمهوری که همچنان رئیس مجلس هست، و دزدی‌های فراوانی که حالا بگذاریم، نمیخوام وارد اون قسمت بشم، فقط میخوام این صحبتاشو گوش بدیم با هم، این قسمت صحبتاشو گوش بدیم و بعد نتیجه گیری خواهیم داشت. تقویت تعاملات ایران و آژانس را غبارآلود می‌کنند. پاسخ متقابل جمهوری اسلامی ایران به این سوء استفاده سیاسی از شورای حکام آژانس بلافاصله در دستور کار قرار گرفت و راه اندازی مجموعی از سانتریفیوژهای جدید و پیشرفته آغاز شد. ادامه این قبیل تصمیمات سیاسی و غیر سازنده باعث می شود خب این سانتریفیوژهای پیشرفته یعنی که ما الان با سرعت بیشتری اورانیوم غنی می‌کنیم و بعد اینو تبدیل به، یعنی تهدید دیگه، ما اینو بعداً تبدیل به بمب اتم می‌کنیم. حالا بگذاریم که خود تبدیل اورانیوم غنی شده به بمب اتم یه تکنولوژی دیگه است که بعید می‌دونم جمهوری اسلامی داشته باشه، اما بمب اتم فراوونه تو دنیا، هزاران بمب اتم، از پاکستان بمب اتم داره، هند بمب اتم داره، قزاقستان بمب اتم داره، اوکراین فکر میکنم داشت، کره شمالی داره، روسیه هم که معدنشه، آمریکا هم که بیشتر از همه جا داره. ولی این بمب اتم رو میرسونن یه جوری به جمهوری اسلامی و میگن خودش تولید کرده. یعنی کیا میرسونن؟ حالا در ادامه این برنامه میرسیم به اینکه کیا به دستش میرسونن
و اون دشمنان واقعی ایران و مردم ایران هستن. این قالیباف و خامنه‌ای اینا این مش عروسک خیمه شب بازی بی وجدان بی وطن هستن که برای پول همه کاری میکنن و خیلی راحت از حق مردم میگذرن. این مش آدم بی سواد بی هویتن، واقعا بی هویت به معنای واقعی کلمه. و اینی که به هر حال اینا دشمن اینا وقتی بهشون میگن این کار بکنیم اون کار رو انجام میدن. چرا؟ چون ما مردم ایران داریم بهشون اجازه میدیم که اون کار انجام میدن. این تجمعات هم به جایی نمیرسه اینجوری. این تجمع حالا مثلا 20,000 نفر بیایم به فلان، خوبه ها، نمیگم بده، خیلی خوبه، ولی ما زمان زیادی نداریم. ما باید هر چه زودتر جمهوری اسلامی بیاریم پایین اگر میخوایم اون اتفاقات بد نیفته. اینا دارن الان میرن به اون سمت. یه صحبت دیگه هم هست مال این دکتر حقوق بشر جمهوری اسلامی، با هم گوش بدیم که در زمینه‌های مختلف اظهار نظر میکنه. اینم با هم ایشون مشاور فکر کنم سیاست خارجی، مشاور خامنه‌ای در همین امور هسته‌ای و اتمی ایناست فکر میکنم. اینم با هم گوش بدیم. عنوان مثال میگم، اگر اونا فکر میکنن که ما در ظرف 48 ساعت میتونیم توان نظامی هسته‌ای پیدا کنیم، فکر بدی نکردن و ما میتونیم این رو برسونیم به 24 ساعت. این میشه توانمندی بازدارنده. من حالا نمیخوام دیگه بیشتر از این جلو برم، ولی اگر اونا فکر میکنن نمیخواد بیشتر از این جلو بره. 24 ساعت یعنی 24 ساعته به دستشون بمب اتم میرسونن دیگه. اگر نه تو 24 ساعت که نمیشه مثلا اورانیوم غنی شده حتی 100% تبدیل کرد به بمب اتم. اون خودش یه پروسه حداقل 1 سال است تا شما بتونید تست بکنید و مطمئن بشی که این مثلا از این طریق الان میشه منفجر بشه و اینقدر قدرتش و اینا به این سرعت اتفاق نمیفته. ولی این وقتی 24 ساعت بمب اتم میرسن یعنی اینکه بمب اتم بهشون میرسونن. کیا میرسونن؟ یه خبری 2 روز پیش منتشر شد که یه مقداری این پرده رو برای ما میزنی کنار. این خبر افشای ارتباط بانک جی پی مورگن و حسین شمخانی پسر علی شمخانی دبیر شورای امنیت ملی جمهوری اسلامی است. اینم در نوع خودش جالبه، اینی که به هر حال این روابط داره افشا میشه به این صورت. من فقط برای اینکه این علی شمخانی رو بهتر بشناسین یه ویدیویی آماده کردم از ویدیوهای اپوزیتیه، ویدیوهایی که قدیم تو برنامه اپوزیت هم من میذاشتم. گفتم حالا اینم همه یادی بکنیم از اپوزیت، همین که یه خورده این علی شمخانی رو یه بار دیگه بشناسیم، ببینید چه آدمایی در چه پستایی هستن در ایران و بعدم چه استفاده‌ای میکنن. ایران بولتون از بولتن‌های منافقین میگیره میکنه ملات راهبرد امنیت ملی آمریکا در ارتباط با ایران. یکی از دوستان ما امتحان داشتیم، این بنده خدا تازه نامزد کرده بود، درس نخونده بود، به من گفت علی منو کمک کن. گفتم باشه. توی امتحان حالا من اون درس خونده بودم، نشستم براش نوشتم، بهش دادم. این بنده خدا اومد عین اون چرا که من بهش دادم زمینه صفحهش کرد، برای امتحانش کرد و داد به معلم فهمید خوی هم خط من هم جوابای یکیه، هم به من صفر دادم به او. بهش گفتم محمد چرا این کاری کردی؟ بنده خدا می نوشتی. گفت آقای شمخانی قرار داشتم. حالا این آقای بولتون هم جان بولتونی که میگه بولتون، یعنی بعد از این همه سال که در سیاست هست و دبیر شورای امنیت ملی ایران هست، اسم اون یورو بلد نیست بگه. جان بولتون خیلی هم اسم سختی نیست، میگه جان بولتون. حالا از این بگذاریم، ولی شما نگاه کنید حالا طبق اعتراف خودش کار ندیدیم که اون محمد در رو دست علی می نوشته یا علی در رو دست محمد می نوشته، اینم خودش در حاله از ابهامه. ولی اینی که یه متقلب در جمهوری اسلامی میتونه برسه به یه همچین جایی و بعدم پسرش هم میشه رئیس کارتل، یکی از بزرگترین تصمیم گیری کارتل های نفتی ایران
و نفت ایران صحبت از سالی چند صد میلیارد دلار یا چند صد میلیارد دلار پول هست. صدها میلیارد دلار پول که جابجا میشه دیگه، میلیارد دلار پول که داره جابجا میشه و توی این بانک ها میره. اینی که الان مثلا مشخص شده با اینکه جی پی مورگن دخیل هست در این واکنش های مالی، ترانزکشن های مالی، این خیلی مسائل به ما میده. این به ما میگه که خب پس چرا این انگل زاده های جمهوری اسلامی که پولا رو برمیدارن میان آمریکا، چرا کسی دنبال اینا نمیره؟ چرا کسی سراغ اینا نمیره؟ چطور مثلا CIA کاری به اینا نداره؟ چطور نهادهای امنیتی آمریکا کاری به اینا ندارن؟ اینا اینقدر آزادانه برای خودشون میرن میچرخن. و مثلا بچهای رحیم صفوی رفتن تو لس آنجلس شاپینگ مال درست کردن. خب این چجوری میشه؟ یه ساختمون چقدر ثروت، چقدر پول داره میچرخه اینجا، چجوری پول به تلویزیون های لس آنجلسی میرسونن، از چه طریقایی حالا میرسونن و نهادهای امنیتی آمریکا هم کاری ندارن و نشون یه جوری دارن مثلا بازی میکنن که انگار اونا نفوذ کردن دارن این کارا رو میکنن. نه، نفوذی نیست. این یک هماهنگی هست، یک هماهنگی بین نهادهای امنیتی جمهوری اسلامی و آمریکا، چون خود این نهادهای امنیتی اون نهادهای امنیتی رو درست کردن. حالا ما اینا رو میگفتیم اینا تئوری توطئه است. خب الان یواش یواش داره دیگه مشخص میشه که این چیزا زیاد هم تئوری توطئه نیست، خود توطئه است و واقعیه. و تئوری توطئه در حقیقت یه برچسبیه برای اینکه این برچسب رو میچسبونن روی یه سری از حقایق برای اینکه اینا رو تبدیل کنن به افسانه و یه سری بی‌اعتبارش بکنن که شما باور نکنید، شما قبول نکنید. چرا؟ چون باور کردن شما خیلی مهمه. یعنی افکار عمومی حرف اول میزنه. برای همین بیشترین سرمایه‌گذاری روی همین رسانه ها میشه که حالا در ادامه میرسیم بهش که به نظر میرسه داره تغییراتی اتفاق میفته. حالا این همین که الان این خبر اومده بیرون خودش یکی از نشانه های این که مثلا راجع به این موضوع داره صحبت میشه. این ارتباط تازه‌ای نیست. این ارتباط 40 ساله که هست، 45 ساله که این جمهوری اسلامی اینا درست کردن و این ارتباطات مالی وجود داره. بعد برای اون که اون روابط، یعنی از اون طرف بعد میان یه کتاب اینجا چاپ میکنن به اسم رفیق آیت الله که میگن که آره این مثلا روسا، شوروی اومده در ایران انقلاب کرده و این مثلا خامنه‌ای هم با روسا در ارتباط هنوز. و حالا کی داره این کتاب می‌نویسه؟ کسی که کلاس قرآن برگزار می‌کرده توی خودش بسیجی بوده. و اینم به نظر من در نوع خودش جالبه که به این موضوع هم پرداخته بشه، واقعا یه خورده ببینیم که چی داره میشه، چه اتفاقی داره میفته در کشور ما. من فقط حالا یه تیکه از این فیلم این بسیجی سابق و نویسنده کتاب رفیق آیت الله رو با هم ببینیم. البته صداشو پخش نمی‌کنم براتون. فیلم کلاس قرآن و جالبه که حالا توی اون دانشجویان ایشون در صف اول حدس بزنین کی نشسته. باز یکی دیگه از تریبوندارانی که به وسیله خود جمهوری اسلامی هم پروموت میشه به شدت، آقای امید دانا ملقب به امید نادان، ایشون هم اون جلو نشسته. یه برنامه‌ای هم راجع من درست کردین مردک. و خلاصه یعنی اینجوریه که شما میبینی که این آدم میاد اینجا به اسم استاد دانشگاه، نویسنده قانون اساسی، از این حرفا کتاب هم در میاره به اسم رفیق آیت الله که داره مثل بولتن خود CIA که داره میاد توضیح میده که در اون کتاب توضیح میده که چجوری شوروی مثلا در ایران انقلاب کرده. حالا شوروی و حکومت‌های کمونیستی کلاً همشون یه جور در واقع سبزشون و همشون شکست خوردن، همشون سقوط کردن یا دارن سقوط میکنن و پدر مردمشون در آوردن، بدترین بلاها رو به سر مردم خودشون آوردن. تمام اعضای این احزاب کمونیستی در تمام کشورهایی که تا الان بودن خائن‌ترین آدم‌ها به مردم خودشون بودن. اینی که ما میگیم که مثلا نه شوروی تو ایران انقلاب نکرد، آمریکا کرد یا CIA این کارو کرد، معنیش این نیستش که
طرفداری میکنیم از شوروی. نه، شوروی هم مردمشون که قربانی هن، فرقی نمیکنه. الان مردم روسیه هم قربانی هن. همیشه قربانی شدن مردم فرقی نمیکنه. ولی دولت ها یکی کثیف‌تر، فرقی نمیکنه. ولی این که بگیم این کثیف، این کسافتکاری رو تو ایران کرده، معنیش این نیستش که اون یکی تمیزه. نه، اونم کثیفه. ولی ما باید جهت رو تشخیص بدیم، بفهمیم که از کجا خوردیم تا دفعه بعد بتونیم گاردمون رو بیاریم بالا، 2 مرتبه ضربه نخوریم. برای این مهمه که اینو پیدا بکنیم و بعد دنبالش رو بگیریم، ببینیم برای چی اینا این کارو کردن، برای چی تو ایران انقلاب شد، برای چی سال 57 CIA اومد این ارکسترا رو نوشت تا تو ایران انقلاب بشه و بعد چه بهره کیا نفع بردن از این. رد پول بگیریم، میرسه به همین جی پی مورگن، میرسه به بانک چیس منهتن، ببینید چقدر پول در گیرش اومده و کمپانیای نفتی که اونا خودشون صاحب همین بانک ها هستن و اینجوریه داستان. و خلاصه اینا تئوری توطئه نیست، اینها اتفاقاتیه که افتاده و داره میفته، همچنان در جریانه و الان داره اتفاقای جدید میفته. در رابطه با همین موضوع، خب الان این انتخابایی که دونالد ترامپ میکنه خیلی خیلی مورد توجه مردم قرار گرفته، از جمله انتخاب هایی که داره، کاندیدهایی که معرفی میکنه برای پست های نهادهای امنیتی و یکی از اون نهادهای امنیتی اون نهادی هستش که در حقیقت اجحاف داره روی خود CIA و FBI، اسمش نشنال سکیوریتی ایجنسی فکر میکنم، NCA. حالا اسم دقیقش من بعداً در میرم بهتون میگم. ولی میخوام این خبری که براتون آماده کردم راجع به انتقاداتی که میشه. یکی از اون افرادی که انتخاب شده خانم تولسی گبرت هست که رئیس همون نهاد معروف هست، یعنی رئیس جایی هستش که قراره به کار CIA و FBI نظارت بکنه و این آقایی که در تصویر میبینین آقای جان برانون هست و ایشون مدیر قبلی CIA هست در زمان اوباما. ایشون کسی هستش که و اینا خیلی الان به تکاپو افتادن که انتخابات ترامپ رو ببرن زیر سوال، ولی این آقای جان برانن کسی هستش که زمانی که اون پروژه کاساندرا مطرح شد و اون مقاله کاساندرا در اومد در مجله پولیتیکو، اونجا توضیح داده شد که همین آقای برانن که رئیس CIA بود رفت چطور اون پروژه رو شات داون کرد، چطور اون پروژه رو مسکوت کرد و اجازه نداد که جلو بره و درش رو بست. و اون داستان تجارت مواد مخدر از ونزوئلا به آمریکا بود با دخالت جمهوری اسلامی، حزب الله لبنان، دولت سوریه و حتی یه جایی هم دولت روسیه هم قاطی میشد. یعنی اینا میومدن کوکائین در ونزوئلا تولید میشد، می آوردن به آمریکا زیر شش CIA و این DEI که نهاد مبارزه با مواد مخدر آمریکا است و مجزا از CIA کار میکنه، اونا پیدا کردن داستان رو و سرنخ رو گرفتن، رسیدن به حزب الله. زمانی که رسیدن چند تا از اعضای حزب الله رو دستگیر کردن جای مختلف دنیا، از جمله توی جمهوری چک. CIA وارد عمل شد و جلوی پروژه رو گرفت، گفتش که به این بهونه که ما داریم الان با جمهوری اسلامی، سال 2015-16 آخرای دوره اوباما بود، گفتن که ما داریم با ایران مذاکره اتمی میکنیم، نمیشه شما این کار انجام بدید. جلوی اون پروژه رو گرفتن و همون آقایی که اون زمان این کار کرده الان داره میاد انتخابای دونالد ترامپ رو زیر سوال میبره. و حالا امیدوارم که واقعا این افرادی که جدیداً سر کار میان صحبت میکنن، میگن که قراره برگردونن این داستانو. و تعجب میکنم از بعضی از متنفرین از ترامپ که هنوز نمیخوان چششون رو باز کنن و این چیزها رو ببینن و ببینن که چه اتفاقاتی داره میفته. یا مثلا در بهترین حالت میگن که نه بابا صابون به دلت نزن، این اتفاقا نمیفته، اینا این کارا رو نمیکنن. نمیدونم، شاید هم واقعا راست میگن، شاید نیفته، امیدوارم که بیفته. ولی همین که صحبتشو میکنن چیز تازه‌ایه، یعنی حتی در حد صحبت هم نمیشد قبلا، کلا انکار میشد اینجور مسائل. و بعدش
میرسیم به خبر بعدی. در همین رابطه یکی از موضوعاتی که خیلی خیلی مورد توجه قرار گرفت، البته این یکی از موضوعاتی که خیلی مورد توجه قرار گرفت این 2 روز گذشته، بحث آدیت یا کنترل یا بازبینی بود، کاری که داره تو پنتاگون انجام میشه، روابط مالی پنتاگون و اینکه چقدر پول میگیره، این پولا صرف چی میشن، کجا داره خرج میشه، چه جوری داره خرج میشه. خب بودجه پنتاگون یا وزارت دفاع آمریکا حدود 1 تریلیون دلار در سال هست و این بودجه درست توضیح داده نمیشه که این 1 تریلیون دلار در سال داره خرجش چی میشه. من فقط برای اینکه به مقدار این 1 تریلیون پی ببرین، اینه که مثلا بودجه خود ایران در همین حالا موضوع، یعنی بودجه تمام حقوق کارمندان دولت ایران که اینقدر، دولت جمهوری اسلامی که اینقدر عریض و طویل هست و خیلی بزرگ هست و یک کارمندان بسیار زیادی توی شاغل هستن، مثلا 100 تا 200 میلیارد دلار هست. 1 تریلیون دلار فقط بودجه پنتاگون هست، بودجه سرسام‌آوری هست. و الان هم می‌بینید صحبت شده که یک دیپارتمنت جدیدی، یک وزارتخانه جدیدی قراره در این آقایی که می‌بینید در تصویر، ایشون کسی هستش که با ایلان ماسک قراره به اون وزارتخانه جدید که وزارتخانه به اصطلاح کنترل همین کارهای مالی و اینکه افیشنت بشه، یعنی بیان جلوی همین خرج و برش‌های اضافه رو بگیرن و هزینه‌های دولت رو بیارن پایین تا بتونن ببخشید تا بتونن تا بتونن هزینه ها رو کم کنن. و این یک نمونه ای هست. یه لحظه من یه آبی بخورم. خب عذر میخوام، آبم رو میزنم، محمد میرفتم آب میابردم و الانم خیلی یواش یواش تکون میخورم من، به خاطر اینکه هنوز اثرات سکه مغزی هنوز من درست راه نمیرم و خلاصه عذر میخوام که این اتفاق افتاد. و خلاصه این عکسی که دیدین الان راجب این هستش که تقریبا 1.5 تریلیون دلار، یعنی 1500 میلیارد دلار، اینجوری بذاریم بهتون بگم، پول کم میاره. همین سال 2023 پول کم آورده و این پولی که کم میارن رو میرن قرض میکنن. از کی قرض میکنن؟ از همون بانک ها. حالا اسمش اون بانک جی پی مورگان، جایی که شما میتونید برین پول بزنید. یه بانک دیگه هست اسمش هست فدرال ریزرو، نه فدراله نه ریزروی داره ولی اسمش فدرال ریزرو، یه بانک دیگه است که همون در حقیقت بانک مرکزی خصوصی جمهوری اسلامی. درست میگم؟ دولت آمریکا بانک نداره خودش برای خودش و این یک بانک خصوصی است که هر وقت پول کم میاره، مثل الان که مثلا هر سال البته کم میاره الان، ولی دیگه رقمش خیلی زیاد شده. قبلا مثلا سالی 200 میلیارد دلار بود، الان رسیده به 1.5 تریلیون دلار در سال و هر وقت که کم میاره میره میگه که آقا من پول میخوام. اونا باش پول چاپ میکنه فدرال رزرو و قرض میده به دولت آمریکا و وقتی قرض میده یعنی باید بهش بهره پس بده، باید روی این قرضه اینترست پرداخت کنه، باید بهره پرداخت بکنه. اون کسانی که میگن نه فدرال رزرو دولتیه مال خصوصی نیست، خب بیان بگن که این بهره که دولت آمریکا داره هر سال پرداخت میکنه اینو به کی داره پرداخت میکنه دقیقاً؟ به کجا داره این بهره رو پرداخت میکنه؟ اگه دولت خودش میتونه برای خودش پول چاپ بکنه که بی‌معنی میشه که بخواد بهره بده به خودش، که پس بهره رو داره به یه جای دیگه میده. چرا بعد اصلا دولت آمریکا بره پول قرض کنه
چرا خودش نمیتونه این پول رو چاپ کنه؟ حالا اینی که اون زمانی که اومدن 1917 اومدن این فدرال رزرو رو درست کردن، گفتن که ما اینو درست میکنیم که تورم نشه. اون زمان دلار هر اونس طلا یعنی 28 گرم طلا 37 دلار بود. الان 2800 دلار هست. خب این پس تورم یعنی بی ارزش شدن دلار رو میبینی که چجوری اتفاق افتاده، با اینکه فدرال رزرو هم درست شده و در اون زمان از مالیات از درآمد مردم آمریکا مالیات گرفته نمیشد. الان دارن از چیزهای مختلف مالیات میگیرن. بیشترین مالیاتی که میگیرن مالیات درآمد، مالیات بر درآمد. یعنی مثلا اگر شما سالی 100,000 دلار درآمد داشته باشی، بین 25 تا 50,000 دلارشو ازت میگیرن به عنوان مالیات و اصلا جرئت نداری یه قرونشو ندی. اگه کم و زیاد بدی اذیتت میکنن. خلاصه ارتش داره IRS برای خودش و اینجوریه. اینم ماجرای این Department of Government Efficiency DOGE Department of Government Efficiency، یعنی government به صورت بهینه کار بکنه، برای بهینه سازی کار government و دولت این دیپارتمنت طراحی شده و ایلان ماسک و اون آقایی که دیدین، حالا اسمش یادم رفته، داره مصاحبه میشه تو اون ویدیو دیدین، اینا با هم دیگه قراره این دیپارتمنت 2 بیلیونر هستن، قراره که این دیپارتمنت رو بچرخونن و هزینه های دولت رو بیارن پایین. سپاسگزارم ازتون از کمکاتون، مرسی. و یکی از مثلا مثال های این به برباد دادن پول ها 145 میلیارد دلار، 183 میلیارد دلاریه که به اوکراین داده شده. حالا در همین زمینه یه دختر خانم هلندی میاد توضیح میده راجع به رئیس جدید ناتو که قبلا نخست وزیر هلند بوده. من البته صداشو پخش نکردم، نمیذارم براتون، فقط محتوای صحبتاشو بهتون میگم. راجع به آقای مارک روت هست که ایشون قبلا نخست وزیر هلند بوده و این خانم، دختر خانمی که میبینین، داره میگه که ایشون چه بلایی به سر خود هلند آورد با همین مهاجرینی که وارد هلند کرد و اون به اصطلاح مالیات‌های مردم هلند که داده شد برای رفاه اون مهاجرین تازه از راه رسیده و به حال یه نارضایتی در هلند بود. اما همین آقای مارک روت شد یه دفعه رئیس ناتو بدون اینکه هیچ وقت توی ناتو عضویتی داشته باشه، یعنی مثلا بدون اینکه یه آدم نظامی باشه اون تو باشه، شد رئیس ناتو و اونجا هم گفته که یکی از مشکلات اصلی سر این جنگ اوکراین این هستش که اوکراین رو وارد ناتو کردن. برای همین شد که پوتین هم بهونه پیدا کرد که به اوکراین حمله کنه و حرفی که دونالد ترامپ دائما تکرار میکنه که میگه من این جنگو به زودی تموم میکنم، مسئله اینه که ترامپ اومد گفتش نه، هیچ دلیلی نداره که اوکراین جزء ناتو باشه، اصلا قرارم نبوده باشه و وقتی که این بازی یعنی قشنگ برعکس میشه، یعنی وقتی که اوکراین جزء ناتو نشه بنابراین دلیل جنگ پوتین هم دیگه بهونه‌ای نداره برای جنگ با اوکراین و میمونه الان مناطقی که روسیه اومده گرفته از اوکراین، قرار اون مناطق بی‌طرف اعلام بشه تا اینکه بعداً توش انتخابات برگزار بشه و خود مردم اون مناطق تصمیم بگیرن که جزء اوکراین بشن، یعنی برگردن به اوکراین یا جزء روسیه بشن. یه همچین معامله‌ای قراره بشه، اینطوری قراره اتفاق بیفته. مهمتر این اتفاقی که میفته اینه که جنگ تموم میشه. جنگ که تموم میشه اول از همه اون پولا دیگه این ور اون ور نمیشه و مهمتر از این پولها جون مردمه که گرفته شده. 1 میلیون نفر آدم کشته شدن تا حالا تو این جنگ از دو طرف. این کشتار هم تموم میشه و این به نظر من خیلی اتفاق مثبت و مفیدیه. حالا من متوجه نمیشم که چرا بعضیا اینو به عنوان فاجعه دارن راجبش صحبت میکنن. در خود آلمان رسانه‌های آلمان مثل فاجعه راجبش صحبت کردن و این آقای
مارک روت هم اون اوایل گفته بود که توی محفل خصوصی گفته بود که اگر مثلا ترامپ بخواد همچین کاری بکنه ما میندازیم آمریکا رو بیرون از ناتو و اونا در محافل غیر رسمی و محافل خصوصی اعلام می‌کردن بهتر، پس ما دیگه پول نمیدیم به ناتو و اگه ناتو پول آمریکا و تجهیزات آمریکا نباشه بلافاصله از بین میره. برای همین بعدش اون مارک روز اومد حرفشو پس گرفت، گفتش نه من تبریک گفتم که ترامپ اومد و هیچ وقت همین چیزی من نگفتم اصلا. به هر حال این صحبتایی هم که شد راجع به این که پوتین گفته که مثلا الان داره جنگ میشه به خاطر این موشکایی که بایدن داد به تو این چند روز یه هفته گذشته، این خبرم خیلی خبر مهمی بود که یه سری موشک‌های سوپرسونیک یا مثلا بالستیک سوپرسونیک آمریکا داده بود به اوکراین و اوکراین یه چاهایی از روسیه رو زد و بعد پوتین اومد گفتش که او پس اگه اینجوری هست ما میتونیم الان به کشورهای اروپایی حمله کنیم و این یه ذره جنگ روانی شد به نظر من که ما میتونیم به همه کشورهای اروپایی که عضو ناتو هستن حمله کنیم به خاطر همین و این جنگ روانی ادامه داشت تا همین چند روز گذشته تا مثلا دیروز پیروز، ولی الان دیگه خبری ازش نیست. به نظر من هیچ وقت ببینید جنگ اصولا هزینه به غیر از اینکه هزینه مالی داره ولی دردسر داره دیگه. خود پوتین هم الان اگه بخواد وارد جنگ اتمی بشه این باید جمع کنه از مسکو بره. خب قطعا جایی که میره دیگه جایی به اون راحتی نیست دیگه، تو کاخ کرملین نیست، سخته، کار آسونی نیست جنگ کردن و وقتی که قراره به اونجا برسه هر کس به استقبال جنگ نمیره مگر یه سری کمپانی که دارن پول در میارن معنویات کسب میکنن از این جنگا. اونا چرا؟ اونا دلشون میخواد جنگ بشه، مردم هم دیگه رو بکشن، ولی حتی برای خود سیاستمدارا کار آسونی نیست و زیاد راغب به انجام این کار نیستن. کما که ترامپ هم داره میاد سر کار و گفته که من ریشه این جنگ رو خوش میکنم که همون عضویت اوکراین در ناتو باشه. گفته من موافق این نیستم و کاری برمیگردم، خلاصه صلح برقرار میکنم. گفتم من در همون روزهای نخستین این کار انجام میدم، بعد صبر کنیم تا 1 ماه و 1 ماه و مثلا 25 روز دیگه ببینیم که چه اتفاقی میفته. آیا واقعا ترامپ وارد کاخ سفید میشه یا نمیشه؟ قاعدتا طبق قانون باید بشه. حالا ببینیم تو این فاصله 1 ماه و 20 روز 30 روز چه اتفاقی میفته. اینی که من همچنین هنوز دارم با دیده شک و تردید به این قضیه نگاه میکنم به خاطر اینکه قرار تریلیاردها دلار پول اینجوری قیچی بشه از جیب یه سری آدم و اون آدمایی هستن که خیلی دستشون به خیلی جا وصله و هر کاری بتونن انجام میدن تا نشه، تا این اتفاق نیفته. فقط هم این نیست، این یه چرخیه که قراره برعکس حالا به چرخه از اونوری بره و خیلی ها رو نابود له میکنه زیر خودش وقتی از اونوری به چرخه. خیلی از ثروتمندانی که اصلا ثروتاشون اینجوری ساختن همه چی از دست میدن و این خیلی احتمال انجام شدن اینو کم میکنه. حالا بعد ببینیم چی میشه دیگه. بعد این 1 ماه و 20 روز هم بذاریم بگذره ببینیم چه اتفاقی میفته. آیا واقعا ترامپ میره توی آفیس یا نمیره؟ این آیه اوله، شک دوم این که آیا واقعا ترامپ این کارهایی که میگه رو انجام میده یا نمیده یا چه جوری انجام میده. بعد اینا ببینیم که چی میشه و بعد هم میریم به سراغ خبر بعدی که راجبه که اینی که میگفتن تئوری توطئه این سیاستمدار، نه کسی پشت پرده نیست، خود این سیاستمدارا دارن تصمیم میگیرن. در همین 2-3 روز گذشته یک خبری اومد راجب آقای استیمر که ایشون نخست وزیر انگلستان هستن. یه تصمیم گرفتن اخیراً راجب فارمرها و این عکس ها رو از ایشون منتشر کردن و مشخص شده که ایشون با یکی از مدیران ارشد شرکت بلک راک در رابطه هستن. این آقای استیمر هم در ضمن اسم کوچیکش به فارسی زیاد جالب نمیشه، من معذورم از بردن یه تلفظ اسم کوچیک ایشون،
و اسم کوچیک ایشون رو نمیگم، فقط همین اسم استمر یا سیمر اسم نام خانوادگیشون هست. اسم کوچیکشون به فارسی زیاد جالب نیست. خلاصه بگذاریم. به هر حال اینی که اینا رابطه دارن با هم دیگه، اینا تئوری توطئه نیست. الان دارن دیگه راجبی صحبت میکنن و تصمیماتی که ایشون گرفته رو میگن که سودش رسیده به کمپانی بلک راک و بلک راک هم که قبلا راجبی صحبت کرده بودیم که چه جور جاییه. پس دیگه اینم از حالت تئوری توطئه در اومده. این اون شخصی هستش که آقای استیمر ببخشید اون آقای اسمش هست لری فینک هستش که این آقای لری فینک یکی از مدیران ارشد شرکت بلک راک است و ایشون توی این مصاحبه یه مصاحبه مثل پنل هست داره صحبت میکنه، رسما داره میگه که باید به زور یه سری تصمیمات به مردم قبولوند و یه سری کارا رو باید زوری انجام داد. یعنی این روشیه که این کمپانی‌ها در پیش میگیرن برای اینکه بتونن کاراشون رو پیش ببرن و در حقیقت اینجوری میشه که دموکراسی ها از بین میره. دموکراسی یعنی حکومت مردم بر مردم، اینجوری میفته دست یه سری یه سری سرمایه‌داری که فقط به فکر جمع کردن پول هستن، نه به فکر رفاه و آسایش مردم نیستن. مسئولیتی هم ندارن در قبالش. اونا مسئولیتشون اینه که فقط کمپانیشون رو بزرگتر بکنن، ثروت بیشتری به دست بیارن، همین. ولی مسئولیت رفاه و آسایش مردم با دولت هاست و وقتی اینها میتونن با پول سیاستمداران با خدمت بگیرن، دولت ها رو هم در دست میگیرن به نوعی. فوقش مثلا مردم اعتراض میکنن، اون سیاستمدار از اون صندلی قدرت برمی‌دارن، یه سیاستمدار دیگه میذارن، بعد باز مرتبه اونو میخرن و همون آشو همون کاسه میشه. اینی که من روی این موضوع تاکید میکنم اینی که ما در آینده ایران، حالا من یه برنامه مفصل خواهم ساخت راجع به دوران گذار و اینکه واقعا در دوران گذار ما باید منتظر چی باشیم، چه اتفاقاتی بیفته، چی میخوایم، مثلا ما از دولت گذار دوران گذار چه توقعی باید داشته باشیم. بگذاریم از اون. ولی اینکه دموکراسی، حالا اسم حکومت اصلا فراموش کنید، پادشاهی مشروطه است یا جمهوری، هر اسمی میخواد داشته باشه اسمش محتواش مهمه به نظر من. و محتواش باید طوری باشه که واقعا اون سیاستمداران به وسیله مردم بیان و برای مردم کار کنن و راههای ارتباطشون با این سرمایه‌داران بزرگ به نوعی قطع بشه. این قانون باید طوری نوشته بشه که جلوی ارتباط اینا رو بگیره، نذاره که یه سیاستمداری با پول یه سرمایه‌داری بیاد روی قدرت، یا اینکه بخواد یه قانونی بگذرونه که به نفع یه سرمایه‌داری بشه یا سرمایه‌داری ازش سود ببره. اینا باید جلوش گرفته بشه. ما باید نگران این چیزا باشیم. و از اینا که بگذریم میرسیم به یکی دو مرتبه برمیگردیم به آمریکا و همین چیزای امنیتی. رئیس CIA که عوض گفت مشخص شده که کی باشه. الان صحبت از رئیس FBI هست که کی بشه رئیس FBI. بین کش پاتال هست و این آقای مایک راجرز و افکار عمومی آمریکا به شدت اعتراض نشون داد روی حتی آوردن اسم مایک راجرز. و گفتن که مایک راجرز اصلا نباید باشه و گفت صحبت شده بود که کش پاتال بشه معاون مایک راجرز. گفتن نه، مایک راجرز اصلا نباید بشه. ویدیوهای جالبی منتشر شد، حالا من اینا رو نمیذارم دیگه دونه دونه براتون، ولی واقعا جا داشت که اینا رو راجع صحبت کنیم. آقای مایک راجرز یه دوره‌ای هم مثل این که نماینده مجلس بوده یا نماینده کنگره بوده و ایشون از تصمیمات جورج بوش تصمیمات خیلی مهمی گرفته شد در اون به بهانه 9/11 یا 11 سپتامبر. تصمیمات مهمی گرفته شد که بسیاری از حقوق خصوصی مردم آمریکا تجاوز شد و اجازه داد که دولت یا نهادهای امنیتی به راحتی بتونن به حریم خصوصی مردم وارد بشن و پاسخگو هم نباشن در قبال این کارشون. و ایشون خیلی حمایت کرده از این. در مقابلش آقای کش پاتال هستش که خیلی صاف و مشخص داره صحبت میکنه راجع به اینی که
اسناد طبقه بندی شده بعد از طبقه بندی در بیان بیرون، اسنادی که کلاسیفاید هستن بعد دی کلاسیفاید بشن، باید یعنی اون چیزی که خواسته دل مردم رو داره مطرح میکنه. و در ضمن این اتفاقی هم که افتاد راجبه این، من فقط یه دونه رأیگیری که یکی از اکانت های خیلی پرطرفدار، این اکانت بوده 845,000 تا فالوور داره و توی این رأیگیری هم نزدیک 50,000 نفر شرکت کردن. خب 93% رأی دادن که کش پاتال باید بشه رئیس CIA، 7% هم گفتن مارک راجرز. و این نشون میده که افکار عمومی کجا داره میره و چی میخواد. و در ضمن این آقای کش پاتال ایشون هم راجب اون کارهایی که به اصطلاح وزارت دادگستری انجام داده که چجوری جرم‌های بزرگ رو کوچک میکنن و جرم‌های کوچیک رو بزرگ میکنن به نفع یه سری از سیاستمداران. مثالش راجب آنتیفا بود و کش پاتال اینجا خیلی قشنگ کش پاتال توضیح میده راجب این موضوع که چیکار کردن و میخوان جلوی این کارا رو بگیرن. و در ادامه یک توییتی بود از آقای مارک فلین که گفته راند پال رو تایید میکنه. در ضمن آقای راند پال هم قراره بره تو همون دیپارتمنت آف گاورمنت افیشنسی در کنار ایلان ماسک و اون شخص دیگه با هم دیگه اونجا رو بچرخونن. اینجوری صحبت شده بود، یادمه که همینجا تو یکی این گزارش اپوزیتی همش پرداختیم. به هر حال گفتن که جنگ جهانی سوم از 22 نوامبر 1963 زمانی که جان اف کندی ترور شد به دست دولت آمریکا، از اون موقع شروع شده و جان اف کندی هم میخواست جلوی همون آدما رو بگیره که اینجوری از صحنه خارجش کردن. و بعدم یه اتفاق خیلی جالب شد، جزء آخرین اخباری که بهش می‌پردازیم راجع به این هستش که رسانه MSNBC قرار شد که برای فروش گذاشته شده. این هم خیلی دست به دست شد توی فضای مجازی، توی توییتر و راجعش صحبت شد، خیلی چرخید و خبرهای جالب. و بعدم از اون برم ایلان ماسک گفتن که مثلا قراره بخره اینو و این شد که من گفتم این چند تا توییت های ایلان ماسک هم براتون بذارم. توییت های بامزه‌ای در اومد راجع به این موضوع. یکیش این هستش که ایلان ماسک گفته که چند، گفت یکی به پیشنهاد کرده به ایلان ماسک که بیا بخر اینجا، گفته چند و خیلی صحبت این هستش که قراره ایلان ماسک MSNBC رو بخره. خب MSNBC یکی از بزرگترین شبکه‌های خبرگزاری در آمریکا هست و به شدت هم ضد ترامپ بوده. به هر حال این انتخابات، این پیروزی ترامپ فقط پیروزی ترامپ بر کامالا هریس نبود، این پیروزی مردم آمریکا بود به نوعی، به خاطر اینکه شکست، در حقیقت نگیم پیروزی بود، شکست این رسانه‌ها بود. رسانه‌هایی مثل MSNBC و CNN که از صبح تا شب داشتن ضد ترامپ تبلیغ می‌کردن و یک طرفه فقط ترامپ رو نقد می‌کردن و نتیجه هم جوری وارونه نشون میدادن که ترامپ عقب هست، کامالا هریس جلو هست و نتیجه انتخابات هم به نفع کامالا هریس تموم میشه، به خاطر اینکه این هم یه تاثیر روانی داره. حالا اگه بشه وقت با دکتر نوذری برنامه‌ای داشته باشیم، چون دکتر نوذری اینو من توضیح دادن که تاثیر روانیش این هستش که شما همیشه میخوای طرف برنده باشی و وقتی هی میگن که اون میبره، هم میرن به اون رأی میدن که میدونن میبره. و اینم کاری بود که رسانه‌ها داشتن انجام میدادن، ولی در حقیقت نتیجه این انتخابات نشون داد که این رسانه‌ها شکست بزرگ این رسانه‌ها بود. نشون داده شد که مردم به این رسانه‌ها گوش نمیدن و این اهرم، این نخی که به افکار عمومی وصل بود از طریق این رسانه‌ها، این پاره شده. الان یکی از نخ‌های رسانه‌هاست که افکار عمومی رو کنترل می‌کنه، یکی دیگه هم مذهبه، مثل همون نخی که در ایران وصل بود به مردم، الان اونم پاره شده تو ایران که مردم دیگه با این اسلام
گول این چیزا رو نمیخورن و هیچ کاری رو نمیشه با اسلام توجیه که. برگردیم با آمریکا. به هر حال این رسانه‌ها شکست خوردن، برای همین الان دیگه اون کاراییشون از دست دادن و اینجوری میشه که MSNBC دفعه میاد میگه آقا ما میخوایم بفروشیم مثلا رسانه. چند وقت دیگه برای CNN هم در میاد. و حالا اینکه چه جوری ایلان ماسک میخره نمیخره، چه اتفاقی میفته، در حالی از ابهام است. یکی از کاریکاتورهای بامزه‌ای که در این زمینه و توییت های خود ایلان ماسک من براتون بذارم. این توییت ایلان ماسک زده اون تصویری هستش که چطور دونالد ترامپ از مرگ حتمی جان سالم در برد به خاطر اینکه یه آن سرشو چرخوند و نوشته فرقش گرفتن سیاره مارس بود یا اینکه جنگ جهانی سوم شروع شه. تفاوت این چرخوندن و نچرخونده سر این بود. ایلان ماسک 220 میلیون بیننده داره، صفحه توییترش یا دنبال کننده داره. و تصویر خیلی خنده‌دار دیگه‌ای که منتشر شد و به نظر من در تاریخ ماندگار میشه این تصویر هست که MSNBC داره تحریک میکنه این، یعنی ایلان ماسک در مقام یک کشیش هست و اونم MSNBCه که داره تحریکش میکنه که گناه انجام بده و ایلان ماسک هم نمیخواد این گناه انجام بده. اینم به نظرم جالب بود، خنده‌دار بود، خواستم که با شما به اشتراک بگذارم. بریم به سراغ اخبار بعدی. همچنان اسرائیل داره به لبنان حمله میکنه. تصاویر وحشتناکی از خرابی‌های محله‌های مختلف لبنان داره منتشر میشه. در همین 2-3 روز گذشته محله البساطیه بیروت هست. با این توضیح منتشر شده این ویدیو. چندین ویدیو بود، البته من 2 تاشو انتخاب کردم که مثلا یه منطقه خاک شده کلا، که گفتن که مثلا اعضای حزب الله لبنان اینجا بودن و مثل که 1-2 تاشون هم کشته شدن اینجا، 1-2 تا از اعضای برجسته حزب الله لبنان. خبر بعدی که در ارتباط با همین اسرائیل هم هست، خبر محکوم شدن نتانیاهو در دادگاه لاهه هست. نتانیاهو رو محکوم کردن به خاطر گفتن که جنایت علیه بشریت انجام داده، به خاطر کشت و کشتارهایی که در غزه شده. و حالا موضوعی که برای خود من خیلی جالب، ببینید نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل که اینقدر میگن همیشه هم دست یهودیاست و اینا، در لاهه محکوم میشه. خیلی خوب، به خاطر جنایت جنگی. حالا اینکه جنایت جنگی بوده نبوده من وارد اون بحثم نمیخوام بشم. خب آدمای زیادی اونجا کشته شدن، ولی مثلا همچین حکمی برای بشار اسد صادر نشد که اون هم از شهروندان خودش رو کشت. همچین حکمی برای خامنه ای هم، یعنی هیچ این اپوزیسیون نرفته که مثلا یه پرونده حقوقی تشکیل بده بر علیه خامنه ای که الان نتونن به این راحتی این بچه‌ها رو اعدام بکنن. بر علیه قاضی صلواتی پرونده تشکیل بدن در لاهه، بگن آقا اینا دارن جنایت علیه بشریت انجام میدن. دیگه این توقع هم نداشته باشیم از اپوزیسیون. ببینید الان راجع به همین پنتاگون یکی از صحبت اکانتابیلیتیه، یعنی که چقدر این آدما پاسخگو هستن، بعد بیان پاسخ بدن. پنتاگون الان میگه آقا باید بیان جواب بدیم، بگیم این پولا رو چیکار کردین. خب ما اگه نتونیم از اپوزیسیونمون سوال کنیم، بگیم شما چیکار کردین، چیکار دارین میکنین، چرا این کارو نکردین، و اینا هیچ جوابی ندن، خب چجوری میتونیم توقع داشته باشیم که همین آدما بعداً بیان قدرت رو به دست بگیرن و یه کار درست برای ایران انجام بدن. و اما راجع به اتفاقاتی که بذارین این آخرین خبرم با هم ببینیم و بعد برگردیم. من یه صحبتی داشتم راجع به اتفاقات اخبار خود ایران که اول برنامه نشون دادم. این تصویر هم به نظر من اینم یکی از اخبار بامزه‌ای بود که این چند روز گذشته منتشر شد. دیدار بلندترین و کوتاهترین خانم دنیا در کره زمین دارن زندگی میکنن. اینم جالب بود. اون خانم 2 متر و 15 سانت قدش هست و اون خانم قد کوتاه هم 63 سانتی متر است و به نظر یه تصویر جالبی بود. در قرن 21 شاید این تاریخی بشه این تصویر هم. دیدار بلندترین و کوتاهترین بانوی جهان. خب برگردیم به اخبار و اینکه دیدیم بازنشستگان تجمع میکنن، کارمندان شرکت‌های نفتی، صنایع نفتی ایران
تظاهرات میکنن. ببینید ایران رو واقعا این آدمایی مثل قالیباف و اون جواد لاریجانی اینا نمیچرخونن. ایران رو مهندسان، اون آدمایی که کارشون رو بلدن، این مثلا پتروشیمی ها رو شمخانی نمیچرخونن یا این صنایع نفتی رو. هم مهندسانی که روی این چاه‌ها دارن کار میکنن، روی این پتروشیمی ها، توی این پالایشگاه ها دارن کار میکنن، اونا دارن میچرخونن. و آدمایی مثل شمخانی از اون بالا فقط دارن دزدی میکنن، هم از خود اون کارمندان دارن دزدی میکنن، حقوق اونا رو درست نمیدن، اونایی بعد بیان تظاهرات کنن. همین که یعنی کارشکنی میکنن به جای اینکه تازه کمکی باشن به کارمون. حالا این حکومتی که سرنگون بشه، جمهوری اسلامی که سرنگون میشه، اونایی که میگن خب بعدش چی؟ بعدش اینکه اونا نیستن، اینا این کسانی که دارن کار انجام میدن کارشون راحت‌تر انجام میدن، با فراغ بال بیشتر این کار انجام میتونن، با فراغ بال این کار انجام میدن، میتونن راحت پیش ببرن کارها رو. جلوی بسیاری از محدودیت هایی که جمهوری اسلامی برای مردم داره به وجود میاره، برای همین آدمای حرفه‌ای داره به وجود میاره، این سد جمهوری اسلامی برداشته میشه، این فنری که جمع شده و آزاد میشه. این مهمه. یعنی یک کسی مثل قالیباف نمیتونه بیاد خط نشون بگیره بکشه برای دنیا و ما رو تهدید بکنه که آقا جنگ اتمی پس راه میندازیم و ایران رو از بین میبریم. ما میخوایم اونا برن کنار. و کیا میچرخونن؟ همون کسانی که همین الان هم دارن میچرخونن. گمرکاتو کیا دارن میچرخونن؟ آدمای حرفه‌ای که کارشون این هست دارن میچرخونن. و اگر این دوستا رو از بالا سرشون برداری، اون موقع دیگه این قاچاق کالا که سالی 20 چند میلیارد دلار میگن قاچاق شده دارن وارد کشور میکنن بدون اینکه هزینه گمرکیشو بدن، دیگه وارد نمیشه. جنسای بنجول چینی دیگه وارد نمیشه. این فقط برمیگرده به اینکه ما میخوام یا نه. این خواست خارجی ها نیست، خواست ماست. ما چقدر به خودمون میتونیم باور داشته باشیم، چقدر خودمون رو باور داریم و حاضریم که وارد این راه بشیم. این راه هم راه سختی نیست. یک تجمع چند صد هزار نفری میخوایم در تهران و در شهرهای دیگه هم همزمان همین تجمع قابل شکل‌گیری هست. در جنبش 1401 ما دیدیم که چطور شهرها برای ساعتهای سقوط کرد، ولی چون تهران سالم مونده بود تونستن 2 مرتبه برگردن بیان، با اینکه یه لرزش بزرگی به بدنه حکومت داده شد، ولی خب تونستن 2 مرتبه مسلط بشن. به کمک اپوزیسیون صادراتی هم رو افکار عمومی کار کردن. خب الان مردم دیگه با اپوزیسیون زیاد توجهی ندارن، کار خودشون انجام میدن، باید هم همینطور باشه. و هر کسی که میخواد دولت گذار یا هر چی رو بچرخونه بعد بیاد مشخص کنه، بگه دقیقاً میخواد چی کار کنه، چه جوری میخواد این کار انجام بده. گفتم یه برنامه مجزا راجع به دولت گذار من درست خواهم کرد به زودی و ما میخوایم کشورمون رو پس بگیریم. همه حرف همینه. همه داستان گذر از جمهوری اسلامی همینه که ما بتونیم سرنوشتمون خودمون رو به دست بگیریم و کشورمون رو آزاد بکنیم از دست این دزدایی که دارن اینجوری به کمک خارجی ها، با کمک همون جی پی مورگن و نمیدونم چیس منهتن اون جور بانک ها و به کمک کمپانیایی که زیر نظر راکفلرها داره میچرخه، کشورمون رو اینجوری ویران نکنن. میخوایم کشورمون رو دست اونا پس بگیریم. و این فقط تو ایران هم نیست. دیدین که نخست وزیر انگلستان الان افشا شده که در دست همون کمپانی هاست و داره به مردم انگلیس صدمه میزنه، به کشاورزانی که حالا تازه اونجا نمیگن مردم ما سیاسی نیستیم، ولی فکر میکردن که مثلا دارن با یه انتخابات دارن شرکت، مثلا در تعیین سرنوشتشون شرکت میکنن. اینجوری نیست. بعد این قوانینشون باید عوض بشه که دیگه یک کسی مثل آقای استمر نتونه به قدرت برسه در انگلستان یا آدمای دیگه که در سیاستمداران فاسد دیگه که در نقاط مختلف حتی کشورهای اروپایی. میخوام بگم که گول صندوق رأی خالی رو هم نباید بخوریم. باید قوانین خیلی مشخص‌تر و شفافتر باشه و این شفافیت مهمترین داستانه. یعنی اگر میگن که 3 تا برانچ داره دولت، یکی مثلا خود دولتی که مجریه، یکی سیستم قانونگذاری، یکی هم سیستم قضایی یا دادگستری کشور هست، به نظر من رکن مهمترش و اصلیش رسانه است. شفافیت باید بشه اینها مورد ارزیابی قرار بگیرن. هر کدوم از قسمت‌هایی که دارن از درآمد کشور استفاده میکنن
برای اینکه به مردم سرویس بدن و این وقت مشخص بشه که دولت یا حکومت داره سرویس میده به مردم و برای همین میتونه به این ثروت‌های کشور دسترسی داشته باشه تا این سرویس رو بهتر به همه مردم بده. اینا باید شفاف بشه. یه نهادی که بعد اینا رو بسنجه دائما و مورد سنجش قرار بده، کارشون مورد ارزیابی قرار بده و به افکار عمومی اطلاع رسانی بکنین که خب این نهاد چیکار کرد چیکار نکرد، این رسانه باید آزاد بشه. این شاید مهمترین رکن تضمین کننده حکومت مردم بر مردم یا دموکراسی است. سپاسگزارم از توجهتون به این برنامه و تا دیداری بعد. بدرود.